خطری که مبتنی بر جعل هویت، انکار هویت، انکار تاریخ است استوار شده. روی کردی که زیباترین توصیف رو استاد بزرگوار دکتر سید جواد طباطبایی تبریزی گفته، ملخمه است از بیشوری و بیسوادی. من با یکی از اینها بحثم شد. یا متاسفانه در گذشته مدیر کل یک جایی در یک از استان‌ها هم بوده، دیدم نوشته بود بله اسم ایران جعلی رضاشاه جعل کرده. من بهش پیام دادم شما این هست واره نمیدونم یک عکسی رو فرستاد، یک عکس مبهمی که بعد اینا دارن تحت جمشیدی درست می‌کنن. گفتم خب چه ربطی به اسم ایران؟ واره جعلی. گفتم نظامی گنجوی راجب ایرانی گفته او هم جعلی. گفتم من صدای مظفرالدین شاه رو برای شما میفرستم که فرمان مشروطه رو به زبان فارسی و به عنوان پادشاه ایران اعلام کرد. گفت اونم کاری نداره صداش. هر چی من گفتم گفت جعلیه. گفتم سکه نادرشاه که به عنوان پادشاه ایران شد گفت اونم جعلیه. دیگه هر چی میگه جعلیه. ببینید ممکنه ما اینها رو شوخی بگیریم، البته شما که اینجا نشستید شوخی نگرفتید چون نشستید اینجا، ولی یک خطری که است با انقلاب شروع شد و هنوزم تشدید میشه و بدتر میشه، اینه که عده‌ای در لوای دینداری اهداف قومگرایانه‌شون رو پیگیری میکنند. حالا یا اصلاح طلب یا اصولش فرقی نمیکنه. در لابلای بخش‌های قانونگذاری نهادهای امنیتی و قضایی نفوذ دارند. به خدا اگر یکی از این عباراتی رو که اینها در مجلس جای دیگه به کار میبرن، در ترکیه، در آذربایجان، در یک کشور دیگه به زبون بیارن، ایمانشون رو به باد میدن. با تالشی‌ها تاتی‌ها آذربایجان نگه چیکار کنن؟ با کردهای ترکیه. این که چرا حکومت در حالی که بقیه کشورها در حال هویت سازی و جعل هویت و بخششون با دزدیدن نمادها و مفاخر ما هستند، ولی حکومت جمهوری اسلامی نسبت به این امور هم بی تفاوته، هم گاهی خودش شریک چون این روندی هست. چرا؟ آیا ما فکر میکنیم مثلا خودم برای همه ما مذهبی بودیم چه برفتیم اعتقاد داریم، ولی معتقد نیستم برای استقرار یک هویت ایدئولوژیک باید هویت ملی رو نابود کرد. این خیانته. اما عده‌ای از اینها اعتقاد نه به دین دارن نه به ایرانیت دارن. شما اگه خاطرتون باشه من یادمه یک زمانی کیهان قبل از این مدیریت فعلی هرچی کمونیست قومگرا بود جمع کردن پرورش دادن. یوسف عزیزی بنی طرف و نمیدونم ناصر پورپیرا رو کمونیستی شکست خورد. بله نمیخواستم اسم اون رئیس کیهان رو برم. این هرچی قومگرا بود جمع کرد مثل میکروب انداخت اینا رو به جون ملت، به جون فرهنگ ما. تمام دانشگاه ها رو پولشون میذاشتن اینا رو میبردن برشون سخنرانی میگذاشتن. خب ما میدونیم آقای عزیزی بنی طرف آخرین مصاحبهشو من دیدم که حتی از گفتن خلیج فارس میگم نه چون نمیدونم فلان شده به همه من نمیگم خلیج، میگم خلیج عربی یا خلیج میگم. اینا محصولشون این روندی است که با پول این ملت با حمایت بخشای از حکومت پرورش یافتن. خب من رشتم حقوق تجارت و شرکت است، نه ربطی به قومی و این چیزا نداره، ولی واقعا با پوست و گوشت و استخوان و همه جانم این خطر رذیلانه ضد ملی رو دارم احساس میکنم. هنوز هم بعضی از کسانی که در بخش‌های از حکومت قدرت دارن، نماد فرهنگی بخش‌های از حکومت هم، در سخنرانی‌هاشون هر وقت میرسن به ایران و تاریخ ما، هویت ما، کوروش هرچی میرسن یک لگدی میزنن. در هیچ کجای دنیا من به عنوان کسی که بیشتر کشورهای دنیا رفتم و اطلاع دارم، حداقل خیلی هاشم مطالعه کردم، در هیچ کشوری، در هیچ جامعه‌ای این گونه، اونم کشوری با این پیشینه تاریخی پر افتخار، کشوری که تازه تأسیس شدن، نه پیشینه دارن، نه هویت دارن، نه نماد دارن، اگر دارن از دیگران هست، دارن برای خودشون هویت سازی میکنن. چرا؟ چون به اعتقاد من
رمز بقای یک ملت هویت ملیشه و در کنار باورهای دینی حالا هر باوری. و این جلسه امروز من واقعا افتخار میکنم با سخنرانانی که اینجا اومدند و مطالبشون گفتن و واقعا مبتنی بر داده های علمی بود، شعار نبود و اینها رو انشاءالله در مجموع مقالات چاپ میکنیم. ما تلاشمون میکنیم مثلا در اون فراکسیون مناطق ترکمنشین من نمیدونم کجای دنیا در مجلسشون کشوری 100 سال سابقه قانونگذاری مدون داره بیان فراکسیون قومی درست کنن. فاجعه است برای جمهوری اسلامی. بعد من یادداشتی تو شرق، حالا گوشه شرق بود ولی یک ادبیات ایجاد کرد. از اون زمان این لایحه‌جرگه قومی باب شد که نوشتم که مجلس شورای اسلامی، مجلس شورای ملی یا لایحه‌جرگه قومی. گفتم آقا خدا رحمت کنه امام با در واقع با وساطت و تلاش آقای صادق خلخالی اسم مجلس شورای ملی رو ایشون قانعش کردن اون زمان جبری بود که تبدیلش کردن مجلس شورای اسلامی. چرا؟ چون حداقل اون کسایی که این طرح رو انداختن صادقانه یا غیر صادقانه عنوان مشاور استدلالشون بود که ما در واقع در مورد جهان اسلام داریم تصمیم میگیریم. پس این مجلس شورای ملی نیست، برای ملت ایران فقط تصمیم میگیره و در نتیجه مجلس باید اسمش بشه شورای اسلامی. گفتم ما با این وضعیت فعلی و این شعار قوم‌گرایانه که من برای نمایندگانی که از این ملت حقوق میگیرن متاسفم، و کاش این صدای اینجوری بهشون برسه، این حقوق حرامشان باد که یکیشون در مقابل این شعارهای ضد ملی ایران ستیزانه کلام برنمیره از بین 278 نماینده. حرامشان باد که این یک تکلیف ملی شرعی و انسانی هست. به اینجا رسیدیم که نمایندگان ما که گفتن و من اسم نمیبرم نمیخوام، یک سایت مجازی هست در ارومیه، حالا در کاغذیش هم دارم ایشون اومد از قول یک روزنامه مجازی یک مطلبی رو که اهانت به مردم تبریز بخش کرد. بعدا نماینده ارومیه اومد ویدئو تهیه کرد از ملت آذربایجان تو این یک گروه صحبت کرد که اعلام جهاد بود. بعد اون سایت یول پرس میگم اومد بزخواهی کرد گفت اصلا همچین روزنامه وجود نداشته. خب شما همین ببین نماینده بر اساس یک توهمی، یک دروغی که احتمالاً اصلش عمدی بوده میاد ویدئو پر میکنه پخش میکنه، به خدا اون اعلام شبیه اعلام جهاد و دعوت به شورش. بعد میاد عذرخواهی میکنه سایت یول پرس میگه نه برمی‌داره از اون سایتش، ولی اون نماینده عذرخواهی نمیکنه اون ویدئو وجود داره. خب شما همین یک ممکنه دست کم بگیرید ولی اینا یک فاجعه عمیق برای این کشور. اونهایی که فکر میکنن با گسترش چون دیدگاه و رویکردهایی به جایی میرسن اشتباه میکنن. تهش خون و خونریزی هست، به هیچ کجا نخواهد رسید. به هیچ کجا، چون هیچ وقت ایران از داخل تجزیه نشده. هر وقت جدا شده بخشی از این خاک به دست خارجی ها و یورش و تجاوز بیگانه ها، روس و نمیدن عثمانی و غیره و غیره. به هر حال جنبندی این مجلس در چند جمله اینه که برخلاف همه شعارهای بی مبنایی که داده میشه، اصل 15 آموزش زبان فارسی رو آمره و اجباری میدونه. همه اسناد، همه جلسات رسمی باید به این زبان باشه. و همونجور که گفتن آموزش به زبان در واقع آموزش ادبیات یا خواندن ادبیات زبانهای دیگر آزاده و میتواند صورت بگیرد. برای کشور و دولتیش تکلیف وجود نداره، ولی خیلی هم خوبه که اتفاقا ادبیاتشون همین که هست. الان من یک مثال میزنم، در بخارا سمرقند همیشه زبان فارسی مرکز زبان فارسی و فارسی زبانان بوده، چنان که وقتی که اسلام آمد مردم بخارا چنان مقاومت کردن در مقابل عربی که گفتن زبانشون رو به فارسی، نمازشون رو به فارسی بخونند. حوزه تمدنی زبان فارسی بوده، هنوز هم هست. الان هم که شوروی ها بخشیدنش به کشور نوبنیاد اینا ازبکستان، ولی اونجا در بخارا
چند ماه قبل آخرین نشریه بخارای شریف که فقط یک صفحه فارسی داشت تعطیل شد به خاطر فشار حکومت. چرا اونجا رو اردو قرار میدن؟ چرا ترکیه رو اردو قرار نمیدن؟ همش دو تازه اصلا سوئیس و کشوری که مثال میزنن از جهت تاریخی شباهتی با ایران نداره، ولی صدها نشریه الان کاغذی و مجازی با مجوز وزارت محترم ارشاد علیه هویت ملی و تمامیت ارضی و بقای و حیات کشور ایران در ایران به زبان‌های مختلف داره مطلب پخش میکنه. بنابراین اینجوری نیست که آزاد نیست، خیلی هم آزاد اتفاقا. من انگلیس مثال آوردن آقای دکتر، من ویلز بودم، شهر ابرسویس 5 ماه درس خوندم وقتی رفتم انگلستان. زبان ولش زبان دوم رسمی منطقه ولزه. ولشیا خب به مثل اسکاتلند با جنگ و به زور ملحق شدن به انگلستان، برخلاف مناطق ایران که هیچ وقت ما کشور گشایی نگه. ولی حتی شما تو ادارت یک کلمه ولزی نمیشنوید، تو دادگاه زبان انگلیسی هست با اینکه زبان رسمی قانونیشون است. برای خیلی از همگی متشکر. امیدوارم که خداوند به مسئولین ما، اونهایی که تصمیمات کلان کشور رو میگیرن، یک ذره یا بیشتر از یک ذره ارق ملی، علاقه به ایران و تعهد به بقای ایران در کنار انشاءالله بقای نظام عطا بکنه. خیلی متشکرم.